سلام دوستان، امیدوارم که عالی باشید. امروز میخوایم مبحث مصدرها رو بررسی بکنیم و مصدر همونجوری که میدونین توی زبان انگلیسی دو نوع داریم. یعنی یک سری مصدر داریم فعل که ing میگیره میشه gerund و یک سری مصدر داریم که ترکیبش to به علاوه فعل به صورت ساده هست. تنها راهی که متوجه میشم این ویدیوها برای شما مفید بوده و دوست داشتین لایکی هست که برای من میذارید و کامنت های قشنگی هست که برای من میفرستید. پس مثلا ما ممکنه داشته باشیم going و یا ممکنه داشته باشیم to go و هر دوتا رفتن در واقع ترجمه میشن. توی فارسی وقتی که میخوایم مصدر بسازیم فعلمون مثلا رفت به علاوه ا و نون میشه، بنابراین میشه رفتن. این میشه مصدر ما توی زبان فارسی. خب حالا میخوایم ببینیم که توی مبحث دوم کتاب بتی آذر چه نکاتی در مورد مصدرها عنوان شده که بسیار بسیار مهمه و ما توی قسمت گرامر پیشرفته روی اون وقت میذاریم و میخوایم خوب یادش بگیریم. مورد اول infinitive of purpose هست. in order to توی writing توی speaking خیلی استفاده میشه، به خصوص متنایی که شما مقاله دارین میگین که برای این به خاطر اینکه این اتفاق بیفته، به جای اینکه شما از کلمات simply مثل because استفاده بکنین میایین از ترکیب in order to استفاده میکنین که خلاصش همون to میشه. مثلا ببینید he came here in order to study English، اومد اینجا که زبان انگلیسی بخونه. he came here to study English، بنابراین چه بنویسین in order to چه بنویسین to، هر دوتاش یکیه. in order to is used to express purpose، علت رو میخوایم نشون بدیم، پس انگار در جواب why میاد. به جای اینکه بگیم because مینویسیم in order to. خیلی رسمیه، خیلی شیک‌تره. شکلای incorrect رو که اصلا نگاه نمی کنیم. بریم سراغ قسمت F ببینیم چی میگه. میگه ببین شما اگه میخوای دلیل رو عنوان بکنی، مثلا بگی why because این اتفاق یا in order to فلان اتفاق، میتونی از حرف اضافه for هم استفاده بکنی. برای این کار اومده، مثلا he went to the store for some bread، برای نون، رفت یکم نون بخره، ولی خریدن رو توی این ترکیب عنوان نمی کنیم. He went to the store for some bread. I went to the store to buy some bread. پس اگر که با to خواستین استفاده بکنید فعل رو میخواین، ولی اگه for رو استفاده میکنین فقط بگین که چه چیزی رو لازم داشته یا چه چیزی رو میخواسته. For can be used to express purpose as well, but it is a preposition. حرف اضافه است. for که ما داریم حرف اضافه است and is followed by a noun. Okay? a noun. حالا این اسم ما عملا در جایگاه object position قرار میگیره یا متمم میشه چون بعد از حرف اضافه اومده. بنابراین بعد از for ما اسم میخوایم، ولی بعد از to شما فعل رو به صورت ساده استفاده میکنید و همون بحث purpose رو عنوان میکنید. بنابراین اگر حتی از سر کنجکاوی مثلا رفته باشی این قسمت های incorrect رو خونده باشی، فقط میخوام بدونی که حواست باشه بعد از for اسم میاد. خب بعد از for اسم میاد و بعد از to ما مصدر داریم. alright؟ بریم سراغ باکس بعدیمون و ببینیم که چی باید بخونیم. adjectives followed by infinitives. حالا صفت هایی داریم که بعد از اینها مصدر میاد. از این قسمت مسائل حفظی ما شروع میشه. خیلی وقتا هست که بچه ها میپرسن خب بعد از این فعل چی باید بذاریم؟ gerund بیاد، infinitive بیاد، چطوری بیاد؟ این قسمت، این مبحث دوم کتاب بتی آذر که مربوط به مصدرها میشه، قسمت عمدش حفظیه. بنابراین برای اینکه تمام اینها رو بتونید حفظ بکنید و روشون تسلط پیدا کنید، سعی کنید به لحاظ معنایی اینا رو دسته‌بندی کنید. خب راجبش بیشتر توضیح میدم. مثال A رو ببینیم فعلا. We were sorry to hear the bad news. خیلی ناراحت شدیم، متاسف شدیم که این خبر بد رو شنیدیم، یا از شنیدن این خبر بد خیلی ناراحت شدیم.
I was surprised to see Ted at the meeting. متعجب شدم که تد رو توی میتینگ دیدم. پس یک سری صفت ها داریم که بلا فاصله بعد از اینها مصدر قرار میگیره، مثل مورد A و B که الان بررسی کردیم. به طور کلی these adjectives describe a person or persons, not a thing. این خیلی مهمه. پس اینها افراد رو توصیف میکنن، نه یک چیز رو. خب many of these adjectives describe a person's feeling or their attitude. پس خیلی از این صفت‌ها احساس طرف رو یا نگرش طرف رو میان توصیف میکنن. مثلا common adjectives followed by infinitives. یک سری صفت‌هایی که رایج هستند و بعد از اینها ما مصدر با to داریم. ایناست: happy to, glad to, pleased to, delighted to, content to. اینها همشون بار معنایی مثبت دارن و میخواد بگه خوشحال میشم که این کار رو انجام بدم. I'm glad to do this, I'm happy to do that. Okay؟ و بس همشون به معنی خوشحالیه. بعضیا هم همین دید مثبت رو دارن، همین مفهوم مثبت رو دارن. یک کوچولو تغییر معنایی جزئی در واقع داریم. نوشته relieved to، یعنی خیلی باعث آسودگی خاطر من میشه که خب خیلی خوشحال میشم که این کار انجام بدم، خیالم راحت شد. اوکی؟ relieved to، lucky to، fortunate to، excited to. خب پس مثلا lucky to و fortunate to هم معنی میشن. بنابراین خود این کتاب هم به لحاظ معنایی لغت‌ها رو دسته‌بندی کرده، مثل اینا که همه مثبت هستن و به معنی خوشحال بودنه یا هیجان زده بودنه یا آرامش خاطره، و این دسته مثلا به معنی ناراحتی، خیلی ناراحت شدم، متاسف شدم که این اتفاق افتاد، انتظارش رو نداشتم، مثلا I was disappointed to hear that، انتظارش رو نداشتم، خیلی ناراحت شدم که اینو شنیدم. یا مثلا شرم زده شدن یا افتخار کردن که دوتاشون یک معنی دارن، فقط متضاد، کاملا متضاد همن. این که خجالت زده شده یا شرمنده شده از چیزی یا به چیزی افتخار میکنه در مجموع تو یک دسته قرار گرفته. خب دسته بعدی آماده بودن یا شوق چیزی رو داشتن، ready to, prepared to, anxious to, eager to, willing to, motivated to, determined to. پس اینا همشون همانی هستن. آماده کاری بودن، رغبت به کاری داشتن، انگیزه برای انجام کاری. careful to, hesitant to, reluctant to, afraid to. اینجا احتیاط داره میکنه، تردید داره، نمیخواد یک کاری رو انجام بده، میترسه کاری رو انجام بده. دسته بعدی certain to, likely to, unlikely to. بحث احتمال ها هست، به احتمال زیاد، حتما، شاید، یا اینکه احتمالش کمه که این اتفاق بیفته. خب surprised to, amazed to, astonished to, shocked to و stunned to که همه اینها به معنی در واقع surprise شدن و تعجب کردن و حیرت زده شدن هستند. پس این دسته ها رو یاد بگیریم، لغت ها رو بر اساس بار معناییشون یاد بگیریم و بریم حالا سراغ جدول بعدی درسمون. using infinitives with to and enough. چطوری با این دوتا کلمه که اصطلاح‌های خیلی متداولی هستن، خیلی مهم هستن، چطوری ما بیایم مصدرها رو، مصدر با تو رو استفاده کنیم. یک مقایسه اینجا داشته باشیم. That box is too heavy for Bob to lift. بلند کنه. خب B. That box is very heavy but Bob can lift it. اما باب میتونه، اگرچه سنگینه ولی باب میتونه این رو بلند کنه. Can lift it. To can be followed by an infinitive as in A. But ببینید اینجا پس ما too heavy رو داریم و بعد داریم to lift. Too heavy to lift. الان این for Bob رو شما میتونستین اینجا حذف کنین. That box is too heavy to lift. یعنی اینقدر سنگینه که نمیشه بلندش کرد. In the speaker's mind, the use of to implies a negative result. من اینو تو دوره گرامر پایه هم عنوان کرده بودم. وقتی که ما to رو داریم
بعدش صفت منفی استفاده میکنیم. مثلا برای هوایی که داغ باشه، هوایی که گرم باشه، ما میگیم it is too hot, right؟ یا اگر خیلی سرد باشه و اذیت داریم میشیم میگیم it is too cold. یا اگه غذا خیلی سرد باشه میگیم it is too cold. ولی وقتی که کسی خیلی خوشگل باشه میگیم که she or he، خب معمولا برای she is so مثلا pretty، یا برای he is so handsome. درسته؟ پس ما میخوایم بعد از so صفت مثبت رو استفاده بکنیم و بعد از to صفت منفی رو استفاده بکنیم. خب حالا in A, too heavy, it means that it is impossible for Bob to lift that box. In B, very heavy, it is possible, but it's difficult to lift the box. پس توی بحث مورد A ما با توجه به اینکه ما to رو استفاده کردیم میگیم اینقدر سنگینه که نمیشه بلندش کرد. ولی توی بحث استفاده از very، اگرچه to و very هم معنی هستند، ولی به این صورت با این مفهوم استفاده میشه که اگر شما very رو استفاده کردین میگه مشکله ولی غیر ممکن نیست. It is possible but there are some difficulties or it will be challenging. مشکل خواهد بود. پس این رو یاد بگیریم. ببین اگر ما یک همچین مواردی رو توی رایتینگمون رعایت کنیم یا توی سپیکینگمون اینا رعایت کنیم چقدر میتونه در واقع نمره ما رو ارتقا بده، نشون میده که چقدر تسلط داریم روی استفاده از این کلمات و بار معنایی که داره انتقال میده. مثلا اون تفاوت معنایی که اون تفاوت نمره‌ای که ما از نمره مثلا 7.5 آیلتس به بالا داریم، اون اختلاف که ایجاد میشه و ما میگیم توی نمره 8 و توی نمره 9 میره به سمت نیتیو تور صحبت کردن یا نوشتن، برای اینه که طرف اینقدر مسلطه که بار معنایی این کلمات و شیوه استفاده از این کلمات رو مثل یک نیتیو یاد گرفته و میدونه. اوکی؟ خب مثال C رو ببینیم. I am strong enough، به اندازه کافی قوی هستم، to lift that box. I can lift it. مثال D. I have enough strength to lift that box. به اندازه کافی قوت دارم، قوی هستم که بتونم اون باکس رو، اون جعبه رو بلند کنم. I have strength enough to lift that box. اوکی، حالا بریم بررسی بکنیم ببینیم که این جمله ها چجوری هن. Enough can also be followed by an infinitive. Note the following. Enough follows the adjective. پس بعد از صفتمون ما enough داریم. بعد از صفتمون توی مثال قبلی to و very قبل از صفت می اومدن. برای بحث enough بعد از صفتمون میاد. این یک مورد بعدی. Usually enough precedes a noun as in D. اگر اسم داشته باشیم ببینید strong میشه adjective. خب قدرت. اما قوی بودن، قوی، درسته؟ I am strong، قوی بودن. اما قدرت یا strength اینجا noun ماست. پس وقتی که noun داشته باشیم enough قبل از اسم میاد. و اینجا رو ببینیم مورد آخر. In formal English it may follow a noun. ما توی speaking یا informal English مورد ای رو به ندرت میبینیم، ولی اگر هم ببینیم یک همچین تلفظی خواهد داشت. مثلا توی فیلم ببینیم، فیلم هایی که مثلا یه حالت زبان قدیمی رو بخواد توش استفاده بکنه، مثلا در یک زمان قدیم شکل گرفته یا میخواد زمان قدیم رو به نمایش بذاره. خب یک همچین تلفظی میشه I have strength enough to lift that box. یعنی یک مکس کوچولو ما اینجا داریم. I have strength enough to lift that box. پس قدرت دارم به اندازه هست که، پس قدرت دارم و به اندازه هست که اون باکس رو، اون جعبه رو بلند کنم. خب بنابراین توی رایتینگ ما ممکنه اینو ببینیم، به خصوص تو متنایی که خیلی رسمی نوشته باشن، خیلی شیک و قدیمی طور نوشته شده باشه، ادبی طور، اینجوری بگم تا بگم قدیمی طور نه، ادبی طور نوشته شده باشه.
I have strength enough to lift that box. اوکی؟ و تمرین این قسمت رو هم حل میکنید. خب توی تمرین 15.4 passive infinitives and gerunds میخوایم ببینیم شکل مجهول مصدرها به چه شکلی میشه. ما توی همین دوره گرامر پیشرفته درس اولمون پسیف ها بود، مجهول ها بود و ما افعال رو مجهول کردیم. توی این درس میخوایم یاد بگیریم که اینفینیتیو و جرانز مصدرها چطوری پسیو میشن. حالا این رو برای زمان پرزنت یا زمان حال توی این جدول فعلی عنوان کرده. A. I didn't expect to be asked. اگر یادتون باشه توی مبحث پسیو گفتم که ما فعل اصلیمون هرچی هست به صورت قسمت سوم فعل استفاده میشه و یک شکل از بی داریم که زمان رو روی اون اعمال میکنیم. خب توی این مثال نوشته I didn't expect، انتظارش رو نداشتم، to be asked to his party، که دعوت بشم به جشنش. پس passive infinitive ما میشه to be به علاوه past participle. پس مثلا میگم من اگر فعل help داشته باشم این infinitive یا مصدرش میشه to help، درسته؟ و gerundش میشه helping. اگر من بخوام passive infinitive رو بنویسم میشه to be helped. اوکی؟ حالا فرض کنید مثلا دارم to go، قسمت سوم فعل go بود gone، پس میشه to be gone. خب مثلا eat، to eat میشه قسمت سوم فعلش eaten، to be eaten. اوکی؟ in A to be asked is a passive infinitive. The understood by phrase is by him. این by phrase ما همون by subjectه. خب توی بحث پسیو ها یا مجهول کردن گفتیم که سابجکتمون رو، فاعلمون رو میبریم آخر جمله چون اهمیتی نداره که کننده کار کیه. ما توی یک همچین جمله‌ای که اینفینیتیو داریم و اینو پسیو میکنیم، بای فریزی که ازش برداشت میکنیم توی این نمونه اینه که توسط او هست. I didn't expect to be asked to his party by him. ایشون منو دعوت کنه. اوکی؟ خب حالا بی رو ببینیم که میخواد با جراند مجهول بکنه. خب ما برای جراند مثلا اینجا helping داشتیم دیگه، درسته؟ اینو میخوایم بریم پایین ببینیم چه جوری میشه. I appreciated being asked to his party. خیلی خوشحال شدم، باعث افتخار بود، خیلی خوب بود، خیلی خوشحال شدم. I appreciated. وقتی که شما چیزی رو appreciate میکنید یعنی قدردانش هستین. So I appreciated being asked to his party. خیلی خوشحال شدم که دعوت شدم به جشنش. پسیو فرمش چجوری میشه؟ داریم being و past participle. بنابراین مثلا helpingی که اینجا داشتیم میشه be ما gerund ing gerund رو میگیره being و فعل اصلی به صورت قسمت سوم فعل میاد پایین. فرض کنید برای go داشتیم. اوکی؟ پس go ما میشه going و eat ما مثلا میشه eating، درسته؟ این جراندشه دیگه، مصدر ing فرمشه. حالا اینو میخوایم پسیو بکنیم میشه being gone، being eaten. اوکی؟ مثل اینجا که میشه being asked. خب in B being asked is a passive gerund. The understood by phrase is by him. I appreciated being asked to his party by him. Very easy. خب
پس تمرین این قسمت رو هم حل میکنید. چقدر تمرین خوبی داره، جاخالی خیلی خوبی داره. اینا رو حل میکنید. قسمت لیسنینگ هم داریم که برای تقویت مهارت لیسنینگتون خیلی خوبه. لیتس تاک شما میشه تمرین سپیکینگ که اگر فقط داری تمرین گرامر انجام میدی، برای رایتینگت نیازی نیست این رو تمرین بکنی. اینقدر تو این کتاب تمرین زیاده که این قسمت لیتس تاک رو شما میتونید حذف کنید توی مطالعه خودخوانتون. خب ورم آپ هم که گفتم معمولا اطلاعات قبل از جدول جدیدیمون هست، اینها رو بعد از خوندن جدول انجام بدیم. پس الان مثلا جدول 15-5 رو که تکمیل کردیم، میتونید برگردین بالا و این قسمت ورم آپ رو حل کنید. خب بریم این جدول رو ببینیم چی میگه. توی این جدول ما infinitives و gerunds رو داریم، پس مصدرهامون هستن، ولی میخوایم که ببینیم در زمان گذشته چه اتفاقی براشون میفته، به چه حالتی اینها اکتیو هستن و به چه حالتی اینها پسیو در میان. مثلا simple ما شکل فعل به صورت ساده، infinitive ما میشه to tell و gerundمون میشه telling. حالا اینا رو میخوایم past اکتیو بکنیم، گذشتهشون کنیم، ولی شکلش اکتیوه. To tell میشه to have told. Telling میشه having told. پس یک شکلی از have رو داریم و بعد قسمت سوم فعل. چرا اینطوری شد؟ خب توی این جدول میخوایم بخونیم. و بعد past پسیوش چجوری میشه؟ To have told میشه to have been told و having told میشه having been told. اوکی؟ حالا اینو بررسیش بکنیم. پس به طور کلی برای پست کردن اینها gerund و infinitivمون ما از یک شکل have بعد به قسمت سوم فعل استفاده میکنیم. در مثال A نوشته Tim appeared to have told his wife about his job promotion. به نظر می آید که تیم به همسرش در مورد ارتقای شغلیش گفته، اطلاع داده، صحبت کرده باهاش. past infinitive ما شده to have به علاوه قسمت سوم فعل. چرا؟ به خاطر اینکه این رویداد در گذشته اتفاق افتاده و قبل از زمان فعل اصلیمون بوده. Okay, so the event expressed in past phrases happened before the time of the main verb. پس ظاهر قضیه اینه. خب این appeared ما میشه اون main verb ما. توی بحث noun clause ها راجع به این صحبت کردیم. main verbمون چجوری تشخیصش بدیم، درسته؟ The meaning in A میگه که it appeared that. ظاهرا اینطوری بوده. چجوری بوده؟ که تام گفته است یا گفته بود، چون پست هست به صورت had told اومده یا میشه ماضی نقلی، پس میشه had told. It appeared that Tom had told. گفته بود به همسرش این رو قبلا. خب مثال B رو ببینیم. Tim's wife was happy to have been told. که بهش گفته شده immediately about his job promotion. بلافاصله در مورد این ارتقای شغلی خبردار شده یا بهش گفته شده. The meaning in B states that Tim's wife was happy. مهم این بوده که خوشحال شده. happy بودنش، این بودن، چجوری بودن؟ happy بودن. پس was ما میشه فعل اصلیمون و برای همین این فعل ما چون قبل از این اتفاق افتاده، قبل از فعل اصلیمون توی گذشته اتفاق افتاده یا به نوعی قدیمی تره این رویداد، میایم از یک فرم have استفاده میکنیم. خب پس A ما میشه جمله اکتیو ما از این لحاظ که تیم این حرف رو زده، این رو گفته و چون خانم تیم توی B receiver بوده و این نیوز رو دریافت کرده، کننده کار نبوده، پس ما الان جمله B مون حالت پسیو رو داره. اوکی؟ بنابراین توی جمله B ما پسیو فرم رو گذاشته to have been و قسمت سوم فعل که اینجا میشه told. اوکی؟ حالا بریم C رو ببینیم. همین جریان رو اکتیو و پسیو رو برای gerund میخوایم ببینیم. He mentioned
عنوان کرده بود یا عنوان کرد. He mentioned. پس این که اینو عنوان کرده میشه main verb ما، فعل اصلیمون. چه چیزی رو عنوان کرد؟ He mentioned having told his wife immediately about his job promotion. یعنی عنوان کرد که بلافاصله این ارتقای شغلیش رو به خانمش گفته بود. اوکی؟ یا گفته. پس عنوان کرد که این رو قبلا به خانمش گفته، بلافاصله که ارتقای شغلی رو داشته این مسئله رو با خانمش در میون گذاشته. اوکی؟ Having told. The meaning in C. He mentioned that. اینو ذکر کرده. که چه کار کرده؟ پس این مین ورب ما هست. خب اما قبل از اینکه اینو ذکر بکنه یک اتفاقی افتاده. چه اتفاقی افتاده؟ قبلتر این نیوز رو به همسرش گفته. خب حالا دی رو ببینیم. She appreciated، چون داره پاسیو میگه، wife رو گذاشته در جایگاه subject position و he رو اومده کلن حذف کرده به وسیله همسرش و ما متوجه میشیم که این شکل پاسیوه. پس she appreciated، خیلی خوشحال شد، قدردان این بود که having been told، که بهش گفته شده بود بلافاصله در مورد این ارتقای شغلی. اوکی؟ Good. مورد E و F رو ببینیم. قسمت E و F تفاوت‌های معنایی خیلی جزئی دارن. معنیشون اساساً یکیه و علت استفادهشون هم اینه که ما اومدیم به نوعی past infinitive و gerund رو استفاده کردیم که بگیم کاری در گذشته اتفاق افتاده قبل از کار دیگری. اوکی؟ پس اینجا Tim mentioned telling his wife. Tim mentioned having told his wife. و برای F, she was happy to be told. She was happy to have been told. پس there is just little difference in meaning. خیلی تفاوت جزئی توی معنی این هاست وگرنه بسیار بسیار نزدیک به هم هستن عملا. پس ما فقط به لحاظ گرامر این رو سعی می‌کنیم رعایت بکنیم که نشون بدیم کدوم گذشته است، کدوم اکتیوه، کدوم پاسیوه، وگرنه به لحاظ معنایی اینها تفاوتشون با همدیگه زیاد نیست. اصل مطلبشون یکیه. بریم سراغ جدول 15-6. جدول قبلی نکتهش خیلی خوب بود ولی خیلی نگرانش نباشین توی بحث رایتینگتون. مثلا جدول قبلترش مهمتر بود تا این، ولی به هر صورت باید بدونید که اگر یک وقت خواستید حالت پاسیو رو استفاده کنید برای مصدرها یا اگر یک وقت توی متن دیدین بتونید این قضیه رو تشخیص بدین. حالا برای جدول 15-6 میخوایم اون gerund و infinitiveمون، حالا using gerunds or passive infinitives، اینها رو با کلمه need استفاده بکنیم. ببینیم چجوری میشه. مثلا I need to paint my house. باید خونمو رنگ بزنم. John needs to be told the truth. باید بهش گفته بشود. passive شد. درسته؟ Usually an infinitive follows need. پس وقتی که ما کلمه need رو استفاده میکنیم یا فعل need رو استفاده میکنیم معمولا بعد از اون ما infinitive داریم، مصدر با to داریم. برای C و D ببینیم. My house needs painting. خونم باید رنگ بشه. My house needs to be painted. باید رنگ بشه. In certain circumstances a gerund may follow need, as in C. In this case the gerund carries a passive meaning. Usually the situations involve fixing or improving something. پس اگر که بعد از need شما gerund رو داشتید عموماً به این معنیه که این بحث need رو وقتی عنوان میکنید اون چیزی که اون سابجکتی که مطرح کردین نیاز به ارتقای وضعیت داره یا باید تعمیر بشه. خب examples C and D have the same meaning. یعنی به طور کلی معنی C و D در هر صورت پاسیوه. بنابراین چه بعد از need شما gerund بذارید چه حالت پاسیو مصدر با تو بذارید هر دوتا یک معنی میدن. هر دوتا به معنی ارتقای وضعیت و درست شدن چیزیه
و هر دوتا معنی مجهول رو میرسونن. اوکی؟ پس تمرین این قسمت رو هم حل میکنید. خیلی جدول خوبی بود و نکتهش هم خیلی آسونه. بریم سراغ جدول 15-7. Using verbs of perception. حالا یک جور درکه. خب perception، دریافت کردن. مثلا چی؟ اینایی که ما perceive میکنیم، به دست میاریم یا دریافت میکنیم، مثل دیدن چیزی، مشاهده چیزی، متوجه چیزی شدن. Notice, watch, look at, observe, hear, listen to. گوش دادن، درسته؟ حالا hear شما فقط میشنوی چیزی رو، listen ضمن اینکه داری میشنوی یه چیزی رو درک میکنی یا یاد میگیری. پس listen با حضور ذهنه و میخوای یک چیزی رو متوجه بشی. feel داریم، حس کردن چیزی یا احساسات، درسته؟ حالا چه فیل ما فیزیکی باشه، چه احساسی و ایموشنال باشه. و smell، پس اینا همشون حواسن، به نوعی حواسایی که ما داریم یه چیزی رو، اطلاعات رو دریافت میکنیم. حالا اینا رو چجوری استفاده کنیم؟ A. I saw my friend run down the street. دیدم که دوستم داشت در راستای خیابون میدوید یا توی خیابون داشت میدوید. I saw my friend running down the street. I heard the rain fall on the roof. شنیدم روی سقف داشت بارون میبارید یا ضربهای بارون رو شنیدم. I heard the rain falling on the roof. این مواردی که خوندیم، مثلا A و B و C و D، اینها هم معنی هستند. پس چه شما فعل رو به صورت run ساده استفاده کنید یا fall، چه به صورت gerund بیاد، این حالت که ما perception داریم، چیزی رو دیدم، چیزی رو شنیدم، چیزی رو متوجه شدم، معنیشون یکیه. پس certain verbs of perception are followed by either the simple form or the ing form of a verb. یا فعل به صورت ساده میاد، یعنی نه اس میگیره. وقتی میگیم فعل به صورت ساده یعنی اس نمیگیره، ایدی نمیگیره، آینجی نمیگیره. خب پس یا فعل رو به صورت ساده استفاده میکنی یا اینکه آینجی جراند رو بهش میدی و مصدر میسازی، به صورت مصدر فعل رو میاری. خب حالا در مورد مثال های A و B که اساساً they have the same meaning except that the ing form emphasizes the idea of a while. پس اساساً معنی A و B و C و D یکیه. یک تفاوت بسیار بسیار جزئی داره، اونم اینه که اگر فرم ing استفاده شد، شما به نوعی دارین روی ایده این که مفهوم این که در همون حین یا در همون حال رو، این مفهوم رو دارین به جملتون اضافه میکنین. I heard the rain falling on the roof. همونطوری که بارون داشت میومد، در همون حین که بارون داشت میومد، من صدای بارون رو شنیدم، صدای ضرب بارون رو شنیدم. من دوستم رو در همون حال که، در همون حین که داشت توی خیابون میدوید دیدم. اوکی؟ پس این تفاوت خیلی جزئیه و به نوعی تاکید روی در واقع در حال انجام شدن اون جریان هست. خب روی این مفهوم ما تاکید میکنیم. قسمت ای. When I walked into the apartment, I heard my roommate singing in the shower. وقتی که وارد آپارتمان شدم، صدای هم اتاقیمو شنیدم که داشت توی دوش یا زیر دوش داشت آواز میخوند. خب I heard a famous opera star sing at the concert last night. پس ما بحث heard رو داریم تو هر دوتا. برای مورد ای singing رو داریم، پس در حال آواز خوندن بوده، و برای Fمون ما فقط آواز خوندن فعل به صورت ساده داریم. Sometimes, not always. Okay? پس این خیلی مهم. Sometimes, not always. There is a clear difference between using simple form and ing. ما برای A, B, C و D گفتیم معانی یکی هستند. ولی توی این مورد E و F میخوایم بگیم که نه، یک تفاوتی مثلا توی بعضی از موارد واقعا وجود داره و این رو ما میبینیم. شما توی مورد E میگین که من وقتی که رسیدم، یعنی این مفهوم ضمنی وجود داره، من وقتی که رسیدم اون مشغول آواز خوندن بود. پس آواز خوندن یک زمانی شروع شده و شما وسط این اکتیویتی رسیدین. این اکتیویتی in progress بوده، داشت انجام میشده.
توی مورد F شما فقط دارین میگین که اجرا داشته و من توی این اجرا، توی این مثلا اپرا شرکت کردم، از اول تا آخرش بودم. اوکی؟ پس توی مورد ing که ای داریم میگیم که این ایده، این singing، این activity is already in progress when I perceived it. پس وقتی من این رو دریافت کردم که انگار وسط اون فعالیت بوده، در جریان بوده. توی مورد F میگم که I heard the singing from beginning to end. It was not in progress when I first heard it. یعنی وقتی که شروع شد، یعنی من اونجا بودم. من وقتی که شروع کردم به شنیدن از همون اولش بودم اونجا، از وسطش نبود که رسیدم. پس توی مورد E و F ما این تفاوت جزئی رو داریم. البته تفاوت جزئی هم نیست، چون تفاوت کاملا معناداره. خب توی E و F تفاوت معنادار داریم. تفاوت جزئی که داشتیم قبلا صحبت شد توی مورد A, B و C و D هست. تفاوت جزئیشون روی این بود که بگیم در همون حین که، در حالی که داشت این اتفاق می افتاد من چیزی رو دریافت کردم. خب ولی توی مورد E میگیم که من وسط این فعالیت رسیدم و توی مورد F من از اولش بودم. اوکی؟ خب تمرین این قسمت رو هم حل میکنید. میرسیم به جدول 15-8. Using the simple form after let and help. بعد از این دوتا فعل میخوایم فعل به صورت ساده بیاریم، نه to، نه ing. خب یعنی نه مصدر داریم، مصدر با تو، gerund نه نداریم. میخوایم از فعل ساده استفاده کنیم. مثال A: My father lets me، به من اجازه میدهد، lets me drive his car. I let my friend borrow my bike. Let's go to a movie. Let's بوده let us. پس یک نکته کوچولو که البته مربوط به مبحث ضمیر بود ولی با این حال اینو عنوان میکنم. ما بعد از let اینجا مفعولمون رو داریم. چه کسی قرار اجازه رو بگیره؟ My father let me, I let my friend and let us go to a movie. خب این از این. و بعد فعالیتی که قرار انجام بدیم، اون فعالیت به صورت فعل ساده میاد. خب let is followed by the simple form of verb, not infinitive. اصلا شکل اشتباه رو نگاه هم نکنید. خب بریم سراغ D. My brother helped me wash my car. Helped me درست مثل let که بعدش ما مفعول رو داریم. My brother helped me. خب بعد از help شما میتونید فعل به صورت ساده بیارین عین بحث let، یا میتونید مصدر با to بیارین. Help is often followed by the simple form of verb. عموماً با فعل ساده میاد. Although less common. خیلی متداول نیست این قضیه، ولی گاهی ممکنه ببینین که بعد از help شما infinitive داشته باشین. اشکال نداره، ممکنه باشه، گرچه کامن یا رایج نیست. بنابراین ما بعد از help و بعد از let اون چیزی که کامله، اون چیزی که رایج هست اینه که فعلمون رو به صورت ساده بیاریم. اوکی؟ پس اینم از این و تمرین این قسمت رو هم حل میکنیم. جدول 15-9. اینجا میخوایم بررسی بکنیم که چجوری میتونیم causative verbs بسازیم با make، have و get. مثلا I made my brother carry my suitcase. مجبورش کردم یا وادارش کردم یا یه جوری کاری کردم که چمدون منو حمل کنه. I made my brother carry my suitcase. I had my brother carry my suitcase. باز همون معنی رو داره. و I got my brother to carry my suitcase. همه اینها یک معنی دارن با یک تفاوت بسیار جزئی. توی مورد A ما یک مقدار اجبار بیشتری رو داریم، اینکه I made him، مجبورش کردم که این کار رو انجام بده. خیلی جزئی. So make, have and get can be used to express the idea that X،
حال یک فرد causes y نفر دوم to do something. When they are used as causative verbs, the meanings are similar but not identical. پس مشابه هستن ولی عین هم نیستن، یه کوچولو تفاوت با هم دیگه دارن. مثلا توی مورد A my brother had no choice. No choice هیچ چاره دیگری نداشت. Okay? My brother had no choice. اصلا این قسمت هم اصطلاحه. I had no choice. He had no choice. چاره ای نداشت. Okay? I insisted. اصرار کردم. I insisted that he carry my suitcase. In B, my brother carried my suitcase because I asked him to. چون ازش خواستم این کار رو انجام داد. I had my brother carry my suitcase. و توی مورد C I managed to persuade. پس توی مورد B ما ازش درخواست کردیم اون قبول کرده. اوکی؟ ولی توی مورد C راضیش کردم. I persuaded him to carry my suitcase. Alright? Simple form. X makes Y do something. Do something. Right? Simple form. X has Y do something. و infinitive form رو زمانی استفاده میکنیم که ما get رو داریم. So X gets Y to do something. این تفاوت رو هم توی کاربرد فعل دقت کنیم. پس اینجا مورد اول made my brother carry. I had my brother carry. I got my brother to carry my suitcase. بسیار بسیار مهم و جزو مواردی که خیلی از دانشجوها اشتباه میکنن توش. مورد بعدی کازاتیوی که با make میسازیم. میخوایم اینجا وارد جزئیات بشیم ببینیم که جریانش چیه. خب مورد D میگه که Mrs. Lee made her son clean his room. مجبورش کرد که اتاقش رو تمیز کنه. Sad movies make me cry. فیلم هایی که ناراحت کننده باشن منو گریه میندازن یا باعث میشن که من گریه کنم. Causative make. پس هر میکی مد نظرمون نیست. میکی مد نظرمون هست، فعلی به عنوان میک مد نظرمون هست که بگه باعث میشه، یعنی این مفهوم رو باید توش باشه. پس ما یک میک داریم به معنی درست کردن داریم و میک برای مفاهیم مختلف دیگه هم استفاده میشه. منتها برای این مورد اگر که ما به معنی باعث شدن، موجب چیزی شدن استفادهش بکنیم، این قوانین استفاده فعل ساده بعد از make رو باید حتما رعایت کنیم. پس causative make is followed by the simple form of verb, not an infinitive. Okay? اصلا شکل غلط رو نگاه نمی کنیم. So make gives the idea that X gives Y no choice. چاره ای نداشته، مجبور شده که این کار رو انجام بده. حالا توی بحث causative have. I had the plumber repair. Jane had the waiter bring some tea. So again, causative have is followed by a simple form of verb. Okay? شکل اشتباه رو که اصلا نگاه هم نمی کنیم. Have gives the idea that X requests Y to do something. Alright? In F, the plumber repaired the leak because I asked him to do so. Alright? خب قسمت بعد causative با get داریم. اینو چجوری بیان کنیم؟ The students got the teacher to dismiss the class early. dismiss یعنی تعطیل کردن. خب به معنی آزاد کردن و رها کردن هم هست. برای کلاس وقتی میخوایم بگیم کلاس رو تعطیل کرد، کلاس رو تموم کرد، از اصطلاح dismiss استفاده میکنیم. پس مثلا من به عنوان استاد ممکنه بیام بگم alright everybody, class is dismissed. Okay, class is dismissed یعنی اینکه کلاس دیگه تموم شد، آزادید، میتونین برین. Okay, so the students got the teacher to dismiss class early. Causative get is followed by an infinitive. مصدر با to داریم. مثل مورد I. Jack got his friends to play soccer with him after school. Get gives the idea that X was persuaded. متقاعد شد. Convince. درسته؟ Convince. Convinced to do something. Persuaded to do something.
In H, the students managed to persuade the teacher to let them leave early که زودتر کلاس رو ترک کنند. Passive causatives. Okay, اینم مهمه. I had my watch repaired by someone. by subject رو آورده آخر. درسته؟ شکل ما اینجا passive میشه. I got my watch repaired by someone. Alright? The past participle قسمت سوم فعل is used after have and get to give a passive meaning. پس برای اینکه ما به این ترکیبایی که با have و get داریم یک مفهوم پاسیو اضافه کنیم، بعد از اینها فعل رو به صورت قسمت سوم فعل میاریم. In this case, there is usually little or no difference in meaning between have and get. پس فرقی نمیکنه شما توی مورد J had رو بذارید یا بذارید got. به جای مورد K به جای got شما had بذارید، هیچ فرقی نمیکنه. به لحاظ معنایی هر دوتا در شکل پاسیو یکی هستند. So in J and K, I caused my watch to be repaired by someone. Very easy. خب تمرینای این قسمت رو هم حل میکنید، به خصوص جا خالی ها، به خصوص اون جایی که ما اشکالایی داریم توی متن. مثلا میاد میگه که correct grammar داریم، خطاها رو باید تصحیح بکنید. اینا خیلی مهمن. در جدول 15-10 میخوایم بحث مالکیت رو عنوان کنیم. Using a possessive to modify a gerund. We came to class late. Mr. Lee complained about that fact. That fact برمیگرده به اینکه ما دیر به کلاس رسیدیم. So فرمالش این میشه Mr. Lee complained about our coming to class late. خیلی خیلی رسمیه. انتظار نمیری که حالا همه بتونن از این استفاده کنن. واقعا این ترکیب یک ترکیب بسیار ادوانس گرامری هست توی رایتینگ، ولی اینکه بتونین استفادهش بکنین فوق‌العاده است. informalش چجوری میشه؟ Mr. Lee complained about us coming to class late. اوکی؟ پس توی فیلم این رو میشنویم، میاد میگه us, about us coming to class late، در مورد اینکه ما به کلاس دیر رسیدیم، ولی اینجا میگه که اومدنمان، دیر آمدنمان به کلاس، our coming to class. و بعد در آخر گفته خب این چجوری بوده؟ late بوده. پس late داره دیر آمدن رو داره توضیح میده. In formal English, a possessive adjective, example our, is used to modify a gerund. پس ما میخوایم gerund رو توضیح بدیم و برای این کار اومدیم possessive adjective استفاده کردیم. صفت ملکی as in A. In informal English, the object form of a pronoun، یعنی حالت مفعولی ضمیر یا ضمیر مفعولی استفاده شده، مثل us is frequently used as in be. حالا مورد C formal. Mr. Lee complained about Mary's اسم مالکیت Mary's coming to class late. و informal Dr. Lee or Mr. Lee complained about Mary coming to class late. Okay? همونجور که گفتم مورد B و مورد D رو خیلی زیاد میبینین توی فیلم ها، توی مکالمه عادی استفاده میشه، ولی راه درستش، شیوه درستش، گرامری و رایتینگش اینه که به صورت مالکیت این قضیه عنوان بشه. In formal English, a possessive noun as in Mary's اسم مالکیت is used to modify a gerund. As in D, the possessive form is often not used in informal English. پس حواستون به این نکته باشه. همونجور که گفتم این ترکیب خیلی grammatical و رسمی هست. اگه بتونین استفادهش کنید فوق‌العاده است. ولی اینقدر مطالب مهمتری هست توی بحث گرامر رسمی نوشتن و پیچیده نوشتن که این یک مورد توش گم میشه، به خصوص اینکه حالت اینفورمالش خیلی خیلی بیشتر استفاده میشه. نگرانش زیاد نباشید، ولی حتما تمرینش بکنید، همینقدر که باهاش آشنا باشین. اگه استفاده کردید توی رایتینگتون خب نمره خیلی خوبی براتون میاره، یا اینکه حداقل در حد این رو یاد بگیرید که
بتونید اینو توی متن‌های مختلف شناسایی کنین. اگر توی لیسنینگ این رو شنیدین، اگر که توی رایتینگ مقاله‌ای، توی در واقع متن ریدینگ این رو دیدید، تعجب نکنید و بدونید که جریانش چیه. خب این مبحث هم تموم شد. قبل از اینکه coordinating conjunctions رو در موردش صحبت بکنیم، میریم سراغ فصل 20 کتاب که conditional sentences, conditional clauses هست. اون رو بررسی میکنیم که جملات شرطیه و بسیار بسیار مبحث مهمیه.